آتش میافتی هم صدامونم تنگوشمون رو میارم داشتن تو زیر زمینیم و آبشون خنک باشه زرگ گرمشونه بخورم 4 تا پره هم میذاشتن گردش اوشو رو میبردم بر همدیه بله. اوشو رو میتونم بر همدیه میبردیم در سال 4 بار گوسفند میکشتیم یه دول میکردیم تو چاه گوش میذاشتیم توش 5 متر دول میره تو چاه گوشتن توش بود یا علیه یا خوش سیت بعد هم مثل بادم یا بره یا میرسه الحمدلله خدای خوش آدم کوچولی کنگه دیگه زحمت بکشه اشکالی نداره اینم که داره زد نمک میزنم بله. ظرفشون شور نشه بعد گرفتار باشن بله. یعنی که هر جور که هست بهتر از این نشه و هم جورن شکر خدایا شکر با در اینو بذاریم تا این حالا جا بیفته پخته شه این خورشته برچکه بفرمایید بخوره نوش جان اینا حلوه بعدش بخوره که سردیدونش خورشت اورچه خیلی سرده